نیمه دوم سال 1403 یک شخصی پیداش میشه که به صورت رندوم به هر کسی که به تورش میخوره تجاوز میکنه. پرستار، نظافتچی، مسافر، مستاجر یا هر کسی که فکرشو بکنید. اما نحوه به تله انداختن قربانی‌هاش از چه طریقی بوده؟ تعداد قربانی‌ها چقدر بودن؟ و الان کجاست؟ دستگیر شده یا هنوز متواریه؟ من امیر خالقی‌ام. ما توی این کانال قراره پرونده‌های جنایی رو با هم دیگه تحلیل بکنیم که علاوه بر هیجان به یک آگاهی برسیم. آگاهی از نحوه ارتکاب جرم و نحوه انتخاب قربانی‌ها. پس اگر این موضوع مورد علاقت و دنبال همچین موضوعاتی هستی، ما رو دنبال کن و کانال منو سابسکرایب کن. بهمن ماه 1403 یک خانم 47 ساله‌ای به کلانتری وردآورد مراجعه میکنه و میگه میخوام یک گزارش و یک شکایتی رو ثبت بکنم. این خانم مدعی میشه، میگه من کارم خب نظافت منازله، یک آگهی رو توی سایت دیوار دیدم که احتیاج به نظافتچی راهروهای ساختمون دارن. با اون شماره تماس گرفتم. یک آقایی بود به اسم آقای ملکی. میگه ایشون به من گفتش که ما یک ساختمونی رو داریم، میخوایم فقط راه پله‌هاشو تمیز کنیم و نظافت بکنیم. میگه خب منم کارم این بود و دیدم مشکلی هم نیست. ایشون هم خیلی مؤدب و خوش برخورد بودن. ازشون خواستم که برام لوکیشن بفرستن. میگه برام لوکیشن فرستاد و من به اون لوکیشن رفتم، منتها آدرس رو که به من داده بود پلاک رو پیدا نمی‌کردم. میگه به اون آقا دوباره زنگ زدم، گفتم من پلاک رو پیدا نمی‌کنم. که ایشون به من گفت وایسید همونجا، من خودم میام دنبالتون. میگه من وایساده بودم، دیدم یک جوونی سوار بر موتور به سمت من داره میاد که یک کل کاسکت هم روی سرشه. به من گفت آدرس رو فکر میکنم اشتباه فرستادم یا لوکیشن بد اومده و از اینجا به بعدش چون نزدیکه سوار موتور شید که با هم دیگه بریم. میگه خب منم دیدم خب یک جوون خوش برخورد، مشکلی هم نیست. سوار شدم و بعد از اینکه یک مسافتی رو طی کرد به سمت ایران خودرو رفت، یعنی انگار به سمت بیراهه رفت، یک جای خلوت. میگه من توی مسیر فهمیدم که موضوع اصلا نظافت نیست. میگه خودم رو از روی موتور به پایین پرتاب کردم، به زمین انداختم. ایشون یه خورده جلوتر وایساد، به سمت من دوید، من رو روی زمین کشید، تا این مسافتی هم من روی زمین کشید رو به سمت موتور برد. با شال خودم دستای من رو به موتور بست، پشت من رفت. میگه من خب صورتش رو نمیتونستم ببینم چون کل کاسکت داشت و من هرچی التماس کردم، هرچی گریه کردم، گوشش بدهکار نبود. میگه پشت من رفت و اقدام به آزار و اذیت من کرد و خب من یکی دو باری هم که می‌خواستم برگردم، میگه چون پشت من رفت کل کاسکتش رو برداشت. من یکی دو باری که می‌خواستم برگردم صورتش رو ببینم منو تهدید کرد، گفت اگر برگردی یا منو ببینی با چاقو میکشمت، که یک چاقوی هم توی دستش بود. بعد از اینکه کارش رو میکنه و کارش تموم میشه، خانم اونجا رها میکنه و از اون منطقه با موتور خارج میشه. من تو سایت دیوار یا آگهی دیدم برای نظافتچی منزل میخواستن، چون من بابام از کار افتاده است میخواستم برای خرج خونه، به این آگهی پیام دادم، گفتم بیان سر کار واسه نظافتی، فقط همین. با موتور اومد دنبال من، گفتم چرا با موتور؟ گفت راهمون طوریه که منزلمون اونجا نمیشه ماشین رفت و اینا. بعد از چه موتوری استفاده می‌کردی؟ موتور خودم. موتور چی بوده؟ آپاچی سبز. پلیس بعد از اینکه این شکایت رو باش روبرو شد و ثبت کرد، به یک موضوعی مشکوک شد. یه بررسی‌های انجام دادن، متوجه شدن که توی ماه‌های اخیر یک شکایت‌هایی توی اون مناطق ثبت شده که یک شباهت‌هایی با موضوع این خانم 47 ساله که برای نظافت رفته بود داشته و نقطه اشتراک این شکایت‌ها هم سایت دیواره. ما بخوایم شکایت‌ها رو بررسی بکنیم و گزارش‌هایی که ثبت شده رو بررسی بکنیم، میتونیم الان اینجا به چند تا موردش اشاره بکنیم. یکی از شکایت‌ها توی 26 آبان ماه ثبت شده که یک خانومی به اداره پلیس میره، میگه به من تجاوز شده و قصه رو اینطوری تعریف میکنه. میگه خب من دنبال اجاره خونه‌ای بودم، توی سایت دیوار خیلی گشتم، جستجو کردم، یک خونه‌ای رو پیدا کردم واقع در یوسف آباد که خب متراژ، شرایطش و قیمتی به شرایط من میخورد. میگه با شماره‌ای که اونجا گذاشته بودن تماس گرفتم، شخصی تلفن رو برمی‌داره و خودش رو
آقای ملکی معرفی میکنه. برای خونه که خونه اونو میخوایم به یه آدمی بدیم که خونه رو خوب نگه داره و خدا اینا، و این به این منوال ما رو کشید اونجا. من اینقدر کتک زد اون شب که من بهش گفتم من چه گناهی کردم که داری منو کتک میزنی. همین آقا جفت 2 بار پرید توی کمر منو گرفت و منو کشید، چون سربالایی قد منو اون روز کتک زد. ما خواهر مادر مگه نداری خودت؟ کسی با خواهر مادر خودت این کار اسم مادرشو که آورد اینقدر منو کتک زد من بیهوش شدم. میگه من با ایشون صحبت کردم، ایشون به من گفتش که ما آره همچین موقعیتی رو داریم، برای اجاره گذاشتیم، اما من امشب دارم میرم برای یک سفری که حالا اضطراریه و اگر این خونه رو میخواید امشب باید بیایید که این خونه رو ببینید یا با هم قرار بذاریم و اتفاقای این چنینی. ایشون میگه من خب به خاطر اینکه تایمی هم نداشتم، نزدیک به آخر سالم بودیم، باید هر طور شده خونه رو پیدا میکردم و این خونه هم به شرایط من میخورد. با این آقا صحبت که کردن قرار میذارم تا این آقا بهش میگه که تا یک مسیر شما بیا، منم چون تو مسیرمه میام دنبال شما که با هم دیگه بریم. این خانم میگه خب منم موضوع مهمی نبود که بخوام خیلی شک کنم بهش و اینها، قرار گذاشتم. این خانم رو سوار میکنه که باز هم سمت غرب بودن، به سمت ایران خودرو میره، به سمت جاده کرج میره و تو یک جای خلوت این خانم رو پیاده میکنه از موتور. نزدیک یک درختی بودن، با شال خودش دستهای این خانم رو به درخت میبنده و با کمربندش پاهای این خانم رو میبنده و بهش تجاوز میکنه. بعدم اون خانم رو اونجا رها میکنه، گوشیش رو به سرقت میبره، هرچی که همراهش بوده رو بر میداره و با موتور از اون منطقه خارج میشه. اما 2 شکایت شبیه به این مواردی که ثبت شده توی اسفند ماه هست. 11 اسفند ماه خانم به اداره پلیس رفته و یک شکایتی رو مبنی بر تجاوز ثبت کرده. میگه من پرستار سالمندم و توی سایت دیوار یک آگهی رو دیدم که احتیاج به یک پرستار سالمند دارن. میگه من به اون شماره تماس گرفتم، به اون شماره زنگ زدم و باهاش تماس گرفتم و یک آقایی گوش رو برداشت به اسم آقای ملکی و ایشون خیلی حساس خودش رو نشون داد نسبت به اینکه خب دنبال یک کسی میگرده که خیلی مطمئن باشه، کارشو بلد باشه، داروهای مادرش رو سر تایم بده، خوش رفتار باشه و اینها. میگه خب منم خیلی دوست داشتم این کار رو به دست بیارم، به خاطر اینکه قیمتی که پیشنهاد میداده یه قیمت وسوسه کننده‌ای تقریبا بوده دیگه. مبلغ حدوداً 28 میلیون تومان رو به عنوان دستمزد پیشنهاد داده. خب این خانم هم از اونجایی که دنبال کار بوده و موقعیت خوبی دیده، خیلی تلاش کرده که این کار رو بگیره. باز همین آقا گفته من میخوام به سفر برم و سفرم هم ضروریه، اگر که میخواید این کار رو داشته باشید امشب باید بیایید من شما رو ببینم که هم مادرم شما رو ببینه هم من شما رو ببینم. میگه باشه اینها. به این خانم میگه ما یک جایی رو با هم فیکس کنیم، قرار بذاریم، من میام دنبالتون که از اونجا با هم دیگه راحت تر بتونیم بریم. این خانم هم قبول میکنه و توی اتوبان لشکری با هم دیگه قرار میذارن. این خانم میاد اونجا. یکی از بهانه‌های این آقا هم این بوده که به این خانم میگه که من چون توی کوچه خونه مادرم رو شهرداری کنده و ماشین رو نیست، یه جایی با هم دیگه قرار بذاریم، من میام دنبالتون که از اونجا با هم دیگه راحت تر بتونیم بریم. خب این خانم هم که دنبال کار بوده و براش این اتفاق خیلی مهم بوده قبول میکنه. توی اتوبان لشکری با هم دیگه قرار میذارن. دنبال این خانم میره، سوار موتور میشه و به مسیرشون ادامه میدن. اما بعد از یک تایمی، بعد از گذشت یک زمانی که توی مسیر بودن، مسیر رو تغییر میده و به سمت باز همون جاده کرج ایران خودرو میره، یک جای خلوت. این خانم رو میکشونه و متاسفانه به این خانم هم تجاوز میکنه. و بعد از این توی 15 اسفند ماه یک گزارش دیگه ای ثبت میشه مبنی بر اینکه یک خانم 27 ساله به اداره پلیس مراجعه میکنه و میگه که من یک آگهی توی سایت دیوار خودم داده بودم که در جستجوی کارم، یعنی درخواست استخدام داده بودم. میگه بعد از یه مدتی یک آقایی به من زنگ زد، خودش رو سرهنگ آگاهی معرفی کرد و گفت شما یک آگهی توی سایت دیوار دادید که دنبال کار هستید، اما یک تماسهای مشکوکی با
شما گرفته شده چند بار و یک شکایتی علیه شما شده. میگه خب من اولش خیلی ترسیدم، گفتم نکنه حالا جایی که من رفتم کار کردم، جایی که رفتم کار کردم یا آگهی که دادم کسی شکایت کرد و اینها. میگه این آقا از من آدرس گرفت و اومد پیش من، یعنی حضوری با هم دیگه گفت قراره که صحبت بکنیم. اومد با هم دیگه صحبت کردیم و به من گفتش که باید یک جایی بریم برای بررسی این شکایته که ببینیم موضوع چیه. به دلیل اینکه این آقا همراهش بیسیم داشته، این خانم کارت هم نمیبینه و یه خوردم ترسیده بوده، به ایشون اعتماد میکنه و سوار موتور میشه که یک مسیری رو با هم دیگه میرن. اما باز هم همون اتفاقهای قبلی، به یک جای خلوت میره، به این خانم 27 ساله تجاوز میکنه. حالا مقدار طلایی هم همراه این خانم بوده که اون رو هم همراه با تلفن همراهش به سرقت میبره. اینها رو وقتی پلیس در کنار هم دیگه گذاشت، این گزارش ها رو در کنار هم گذاشت، متوجه شد که در کل با یک متجاوز، یعنی یک پرونده سریالی روبروان و بررسی ها رو دقیق‌تر و بیشتر کردن. یک شکایتی شده بود چند ماه پیش که اون رو هم به این پرونده ربط دادن که به خاطر شباهتایی که داشت متوجه شدن که توی این پرونده میتونه قرار بگیره. یک خانومی یک شکایتی ثبت کرده بود و توی گزارشاتش اینجوری گفته بود که من یک روزی خب یک مسافتی رو میخواستم برم، به جای اینکه خودرو بگیرم یک موتور گرفتم. میگم من زیاد این کارو میکنم چون ترافیکه و به خاطر اینکه زودتر برسم یک موتوری گرفتم تا یک مسافتی منو برسونم. زمانی که رسیدیم به اونجا این آقا خب خیلی خوش برخورد و مؤدب بود. شماره‌ش رو به من داد، گفت خب من با موتور کار میکنم، اگر باز هم موتور نیاز داشتید یا جایی میخواستید برید به من زنگ بزنید، من خودم میام شما رو میرسونم. میگه یک روز دیگه هم خب من عجله داشتم، خواستم موتور بگیرم، یاد این آقا افتادم. شماره‌ش رو از قبل به من داده بود، بهش زنگ زدم و این آقا اومد دنبال من و ما یک مسافتی که رفتیم از مسیر منحرف شد و یک جای خلوت رفت و اونجا به من تجاوز کرد. چی داد و بیداد کردم، ایشون کلی منو کتک زد و چاقوشو در آورد. من جیغ زدم صدا، ولی هیچ صدایی در نیامد. لباس منو گرفت، کشون منو میبرد تو تاریکی، هی میزد توی دهنم، میگفت اینجا هیچ کس نیست. گرفت منو بس به طرف. نمیدونم اون شبو چجوری اصلا زنده مونده بودم. اینجا دیگه پلیس تا حدودی داره معما رو حل میکنه. یک تور اطلاعاتی میذارن، یک خانومی از طرف پلیس وارد سایت دیوار میشه، میچرخه، تحقیق میکنه تا این آدم رو بتونن پیدا بکنن که موفق هم بودن. با این آدم ارتباط میگیره، خودش رو به عنوان یک شخصی معرفی میکنه که به دنبال کاره. طبق همون نقشه قبلی که این آقا داشت با این خانم قرار میذاره توی سمت محله ایران خودرو، دقیقاً روبروی فرش وزرا. این خانم میره داخل فروشگاه و به این آقا زنگ میزنه، میگه من داخل فروشگاهم، اگر امکانش هست شما هم تشریف بیارین، میخوام خرید بکنم. من گفتم همسرم هست، اگر اشکالی نداره شما به عنوان همسرم بیاین که هم یه تخفیفی بگیریم، هم یک نظری به من بدید. اینم که از خدا خواسته دیگه. گفت خب یک موقعیتی رو من دارم بهش میرسم که یک خانومی خودش هم پایه است و به هر حال کارم راحت تره. خب پلیس هم از قبل اونجا منتظرش بوده. به محض توقف موتور این شخص رو دستگیر میکنن. اما کسی که دستگیر کردن کیه؟ شخصی به اسم میلاد، 28 سالشه، تحصیلاتش سیکله که خودش میگه سیکل. به نظر من اصلا تحصیلات نداره، احتمالاً همون دوران دبستان درسش رو رها کرده. انباردار توی یک کارخونه کار میکنه با حقوق به گفته خودش حدود 15 تومن و اخیراً هم جالبه که عقد کرده و قرار تشکیل زندگی بده. این از همه اتفاقها عجیب تر بوده. توی اعترافات اولیه خودش پیش مأمورین و قاضی به این موضوع اعتراف میکنه که میگه من بالای 30-40 خانوم رو سوار موتورم کردم و به بالای 20 نفرشون تجاوز
حفظ کردم، اما شکایت‌های ثبت شده خیلی کمتر از ادعای این شخصه که ما باز هم برمیگردیم به همون فضای جامعه و ترس از آبرو و خانواده و اینها که مطمئناً خیلی بیشتر از این 20 نفر بود اما کسی شکایت نکرده. آره، منو پرت کرد رو زمین و شروع کرد اذیت کردن. خیلی منو کتک زد که من صورتم نامه‌های پزشک قانونی من هست. خیلی منو کتک زد، اینقدر که منو کتک زد دهنم پاره شد. این که منو دیگه به درخت بست، شالمو کرد تو دهنم، با دستامو بست، کمربندم هم پامو بست. به چه تامی دست کشیدی؟ تهمت تجاوز. چی؟ یعنی الان به کسی تجاوز نکرده بودی؟ خیر. پس این شاکیه چی میگن؟ ما ملت رو سر کار گذاشتیم. اینا رو اصلا نمیشناسیشون؟ دیدمشون ولی خب کجا کاری دیدیشون؟ نکردم. همون خیابون 49. خب اونجا چی کار داشتن اینا؟ گفتم فقط سر کارشون گذاشتم. سر کار چی گذاشتیشون؟ سر کار چی گذاشتیشون؟ برای همین شما کار. بهشون زنگ نزدی؟ زنگ زدم. زنگ زدی بابت چی؟ برای کار. گفتی چه کاری؟ گفتم برای نظافت و کار کردن. خب شما برای نظافت مگه نیرو می‌خواستی؟ خیر. خب برای چی زنگ زدی؟ گفتم دیگه فقط این سر خانوما رو کارشون. از کجا شناسایی می‌کردی؟ دیوار. این شخص برای بررسی بیشتر پرونده موقتا به زندان فرستاده میشه. حدود 20 روز توی زندان بوده. بعد از اینکه از زندان میاد بیرون، حالا با مشورتی که با بچهای زندان و کسایی که زندانی بودن کرده، بعد از بیرون اومدن از زندان وقتی که به دادگاه میره همه اعترافاتش رو منکر میشه. میگه من تحت فشار بودم، سرقت گوشی رو قبول دارم، بله من سرقت کردم اما تجاوزی نبوده. مثلا نمیدونم این خانوما برای چی دارن این حرف رو میزنن و اصلا این حرف رو از کجا در میارن. اما چند تا ادله وجود داره که نمیتونه انکار بکنه و قابل اثبات این اتفاقه. یک، در زمان اعترافش پیش قاضی اعتراف کرده. یک چیزی ما توی قانون داریم، یک اصطلاحی داریم، زمانی که شما پیش قاضی اعتراف میکنی بهش میگن اعتراف عند القاضی یا عند الحاکم. یعنی تو به قاضی گفتی، دیگه نمیتونی حرفت رو عوض بکنی. ادله محکمتری که هست، خب خیلی از این خانوم ها که شکایت کردن ایشون رو شناسایی کردن. شناسایی چجوری بوده؟ ایشون رو آوردن، چند نفر دیگه که شبیه به ایشون بودن، حالا به لحاظ ظاهری، هیکلی، بدنی، و کنار این گذاشتن، دونه دونه شاکی ها رو آوردن و همه این رو شناسایی کردن. این یک ادله دیگه. ادله دیگه و مهمتر از همه آزمایش DNA. یعنی تو اصلا نمیتونی زیرش بزنی، یعنی تایید شده که شما این کار رو انجام دادی و مدرک علمیش هم هست. دیگه سر علمو که نمیتونیم کلاه بزنیم، علم که دیگه دروغ نمیگه، پزشکی قانونی که با تو دشمنی نداره که. اما باز هم همچنان ایشون منکر حرفایی که قبلا زده بود شده و اصلا جرمش رو قبول نداره. ببین ما چند تا احتمال رو اینجا داریم دیگه. یکی این که خب پلیس هم به این اشاره کرد که خب منم خیلی بهش اعتقاد دارم، این که احتمال داره حتی این شخص قتلی انجام داده باشه، حالا یک تومه‌ای داشته باشه که حالا شانس این حالا خانواده‌ای نداشته، کسی که بخواد پیگیریشو بکنه. احتمالش هست توی این کشمکش‌ها، توی این زد و خوردها، توی این درگیری‌ها و توی این اتفاق یک کسی زیاد مقاومت کرده و این خودشو توی تنگنا دیده، ترسیده و اقدام به قتل کرده. اصلا بعید نیست و حالا یک کاری هم کرده، سربنیز کرده جسد که این تایید نشده هنوز. اینو به خاطر چی دارم میگم؟ به خاطر اینکه این شخص سوء سابقه نداره. خب این خیلی عجیبه، این شخص سوء سابقه نداره. توی گزارشات یکی از قربانی‌ها اشاره کرد که به دنبال اون هم چند تا قربانی دیگه رو بهش اشاره کردن، این بودش که هیچ استرسی هنگام انجام تجاوز نداشته. یعنی میگه ما هرچی گریه میکردیم، هرچی التماس میکردیم، اصلا نه دلش به رحم میومد، کارشو انجام میداده و هیچ استرس، خیلی ریلکس بوده. ببین این یعنی این آدم خیلی این کارو کرده و عجیبترش اینه که سوء سابقه نداشته. یکی از دلایلش میدونی چیه که خیلی از این گزارش ها، شکایت ها صورت نگرفته؟ اینه که این به سراغ قشر زحمتکش میرفته، به سراغ کسایی میرفته که اینا آبرودار بودن، کسی که خب داره کار نظافت انجام بده، کسی که پرستاره. اینا قشرن که زحمتکشن واقعا و به شدت آبرومندن. این سمت کسایی میرفته که اونا جرأت شکایت نداشته باشن و قطعا اقدامات اولیه‌اش، یعنی قربانی‌های اولیه‌اش، قطعا آدمایی بودن که این تو هنگام
انجام این اتفاق ترس داشته، استرس داشته. من به نظرم نسبت به تجربم توی مطالعه پرونده‌های جنایی این یکی دوتا قربانی رو در ابتدا داشته، یه فاصله طولانی داشته. زمانی که دیده این دوتا شکایتی نکردن جسورتر شده. این اتفاقیه که به نظر من میتونه توی این پرونده صدق بکنه و افتاده باشه. توی بررسی که پلیس کرده میگه حدود 8 ماه این اتفاق، حالا از اول قربانی که تشخیصش دادن تا زمان دستگیریش 8 ماه ادامه داشته این اتفاق. من میگم خیلی بیشتر بوده. یعنی 8 ماه چیزی بوده که پلیس بهش رسیده. یعنی حالا اولین چت هایی که توی دیوار داشته، تماس هایی که داشته، شکایت هایی که ثبت شد، من میگم خیلی بیشتر بوده و این آرامشی که این داشته قطعاً یک عقبه‌ای پشتشه و تجربه های زیادی. توی وسایلی که از این آدم کشف و ضبط شده، چاقو بوده، دستکش لاتکس بوده، کاندوم بوده، شوکر بوده و اتفاقات این چنینی بوده. ازش پرسیدن، گفتن این وسایل برای چی همراهته و اونم طناب هم توی وسایلاش بوده. ببین راجع به دستکش لاتکس خیلی جالبه. میگه من دستکش لاتکس رو میپوشیدم، بعد روش دستکش موتورم رو میپوشیدم که توی بارندگی و سرما اینا آب نفوذ نکنه. آخه کی لاتکس دستش میکنه؟ بعد حالا این دایی بوده که داشته. و راجع به وسایل دیگه‌ای که ازش کشف شده بود پرسیدن، راجع به اون وسایل جلوگیری توی رابطه جنسی که اونم گفته بود من دوستان بام شوخی کردن، اونو توی کیف و جیب من گذاشته بودن، اگر من ازش خبری نداشتم. خب میلاد فکر میکرد با استفاده از این وسایل هیچ ردی از خودش به جا نمیذاره و نمیشه این کارهایی که کرده رو ثابت کرد، ولی خب اینجوری نبود و علم و تکنولوژی انقدری پیشرفت کرده که دیگه تو نمیتونی به همه چیز فکر کنی و قصر در بری. اما حکمی هم که براش صادر شده با توجه به اینکه توی متن دفاعیش گفته بود که من هیچ کدوم از این اتهامات رو قبول ندارم و اعترافات خودم رو منکر هستم، توی متن دفاعیش زده بود که من فقط سرقت گوشی انجام دادم، هیچ کدوم از این کارها رو نکردم و ادعای این خانم ها رو قبول ندارم و میگه من این آگهی توی دیوار رو داده بودم فقط برای این بودش که مردم می‌خواستم سر کار بذارم، همین. میرفتم الکی سوارشون میکردم و اگر گوشی خوبی داشتن سرقت میکردم، اگر نه پیادهشون میکردم، کاری نداشتم. که قصه هاش متاسفانه نزدیک به واقعیت هم نبود که بتونیم باورش بکنیم و در نهایت توی روزهای اخیر حکم اعدامش صادر شد به خاطر تجاوز به عنف توی 12 مورد اثبات شده که این 12 مورد مواردی هستن که خودشون اقدام کردن، شکایت کردن و پزشکی قانونی تونست تایید بکنه. اگر راجبش صحبت کردیم، قطع به یقین تعداد خیلی بیشتر از این بودن، حتی بالای 20 نفر بودن، اما خب به دلیل شکایت نکردن یا دیر اقدام کردن برای شکایت قابل اثبات نبود. یک نکته هم در انتها بگم برای اون کسانی که مورد تجاوز قرار میگیرند. ببین 24 ساعت فرصت دارید که شکایت بکنید و این مورد رو اثبات بکنید. توی 24 ساعت اول نباید استحمام کنید، حمام نباید برید، همه لباس هایی که توی اون لحظه تنتون بوده رو باید جمع کنید، توی یک پلاستیک بریزید، گره بزنید که این رو بتونید به پزشکی قانونی تحویل بدید تا آثار جرم از بین نرفته بتونن اثباتش کنن. مرسی که تا انتها من رو تماشا کردید، همراه من بودید. مثل همیشه میگم من رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید. اگر نظری، پیشنهادی دارید به من بگید، من دونه دونه میخونم و سعی میکنم توی برنامه اعمال کنم. دمتون گرم. خداحافظ.